بگو دیگه اقرار کن. یکی مسیج رو دایرکت داده به نام علی اعتماد، نوشت نه همون موقع نیمچه کراشی روش زدم دیگه اونجا بود که من اینجور شدم. این عکس بوی صبح اول وقت میده. ما رو دیوار کی داره یادگاری می‌نویسه. مسئله این بود که من از کودکی اینطوری بزرگ شدم. من که احساسی و رقیق القلب هم به ابراز علاقه میکنم و هنوز ندیده بود منو. خوب کردم زدم تو فرش. شبیه مونیکا بلوچیه، خیلی دوستش دارم. گفتم دلت تنگ شده؟ گفت نه کرم پودرم تموم شد. با مقنعه پا شده اومده سر قرار. همون روزا با دختر فرانسوی من قرار گذاشتم از لجه تو. رضا گلزار با موهای طلایی اومد تو. برابری میکرد با اینکه ساقی مواد باشی. این شد که من خوشم اومد ازت. بگیرش. سلام، چطوری؟ امیدوارم که خیلی خوب باشین. آقا ما اومدیم که این گرد و خاک رو از چنل یوتیوب هم پاک کنیم، یه جون تازه بدیم و برای این گردگیری از علی عزیز کمک گرفتیم. خرکشش کردم. آره خرکشش کردم، از کانال خودش آوردمش تو کانال خودم. یه چند تا اپیزود جدید داشته باشیم، حالا هواش ذره عوض بشه، از سفری در بیان، بشینیم با هم حرف بزنیم. از اونجایی که شما هم دوست داشتین اون ویدیو قبلی که گذاشتیم درباره 5 سال زندگی مشترک، فکر کنم نمیدونم 70-80 همچین 70-80 هزار نفر دیدنش و خیلی دوست داشتیم. خودم هم احساس کردم که تو اینستاگرام، نمیخوام بگم مردم اینجوری شدن، من خودم هم الان دیگه تو اینستاگرام دوست دارم محتوای کوتاه و فان ببینم، ولی اگر که یکی رو خوشم بیاد از شخصیتش، حال کنم باهاش، با مدل حرف زدنش و اینا، میام تو یوتیوب وقت میذارم. یه موقع میخوام استراحت کنم، میخوام آشپزی کنم، محتوای بلند رو تو یوتیوب میبینم. برای همین گفتم که از یک موضوعی که مورد علاقه همسر عزیزم هست شروع کنیم که چند سال من دارم تهدیدش میکنم، تشویقش میکنم. هر کاری بگیم که کردم که بیاد، ولی تا الان راضی نشده بوده. اونم چیه؟ بفهمید. بگو دیگه اقرار کن. دیگه میخوام بعد که داستان آشنایی میخواد تعریف کنیم. مثل اعتراف اجباری ها یه جوری باشه که انگار خودت خیلی خواستی. نه عزیزم، چون تو هستی، هر جا تو باشی، هر موضوعی باشه برای من جذابه. داستان آشنایی. علی خیلی میگفت که بابا خیلی کلیشه‌ای شده و اینا، این کار نکنیم، ولی گفتم که ببین قشنگ انگار مثلا با چند تا دوستمون رفتیم بیرون که گرم میشیم و تازه با هم دوست شدیم، فکا گرم میشه. میگن که مثلا بچه‌ها راستی شما چجوری مثلا با هم آشنا شدین؟ از کجا با هم آشنا شدین؟ خیلی راحت و ساده. بچه‌هایی هم که یعنی سابسکرایبرها، بچه‌هایی که منو میبینن تو یوتیوب یا تو اینستاگرام دنبال میکنن، دوست دارن بدونن که ما چجوری با هم آشنا شدیم. و اصلا نمیخوایم ازش چیز عجیب غریب و زرد و کلیشه‌ای در بیاریم، فقط یه داستان آشنایی عاشقانه ساده خنده‌داره. بذار من شروع کنم، دست تو باشه تا صبح میخوای مقدمه بچینی. داستان آشنایی ما برمیگرده به حدود 7 سال پیش، سال 2017. تا دیروز میگفت سنه 1400. خیلی خارجی هستی عزیزم. سامی الجبلق. 2017 7 سال پیش میشه. پاییز بود و اون موقع اوج کار موزیک من بود، یعنی مثلا تون ترک بیرون میدادیم و کار موزیک میکردم که تصمیم گرفتیم یکی از موزیک ها براش چیز بسازیم، موزیک ویدیو بسازیم. خلاصه با بچه‌ها صحبت کردم و تیم فیلم برداری و همه اینا جور شد. سناریو هم تقریبا تو ذهنمون بود. گفتیم یه دختر می‌خوایم که توی موزیک ویدیو بازی کنه. خب طبیعتا مثل همه موزیک ویدیوها دنبال یکی بودیم که مثلا یه چهره یه ذره ایرانی و شرقی داشته باشه. بعد تو پیج اینستاگرام اون موقع نمیدونم 10-12 کا شاید هم کمتر فالوور داشت. گذاشتم بودم کسی میشناسه به من معرفی کنه، که اکثرا مثلا رامینا رو معرفی کردن. گفتن این دختره مثلا فکر کنه به دردت بخوره. بعد دیگه منم پیج رامینا رو دیدم و همون موقع نیمچه کراشی روش زدم، یعنی همینجوری که دیدم خیلی دوست داشتم قیافش. نیمچه کلاج. بعد پیام دادم بهش که مثلا سلام و چطوری و اینا، تو موزیک ویدیو بازی میکنی؟ اینجوری که اصلا سین نکرد، یعنی چند روز گذشت اصلا جواب نداد. بعد به فالوورام گفتم که اصلا خب جواب نمیده، یکی دیگر رو به معرفی کنیم. یکیشون اومد گفت که این یه پیج دیگه داره، اونجا مثلا پیام بدی احتمال داره ببینه. خیلی پیگیر بود دوستمون. از همینجا سلام عرض میکنم. سلام میگم بهت. مرسی عزیزم.
آره بعد پیام دادم و خلاصه رامین اونجا اتفاقا دایرکتر رو دید و نوشت نه. حالا ادامه داستان رو همکارم بازم مرسی، بازم ممنون. ادامه داستان رو لااقل میخوای خودت نه درست به موقع پاس دادم به دیگه. یه چیز 2 نفره است نه 1 نفره. من کجای زندگیم بودم اون موقع؟ منم اوج کارهای مدلینگ عروس و کارهای دیگه مثلا تازه اینجوری شده بود که خیلی معروفتر شده بودم. مثلا اون موقع ببین 7 سال پیش اگه تو مثلا 60 کا فالوور داشتی تو اینستاگرام واقعا بهت میگفتن بچه معروف. هر جا میرفتی مثلا سوژه جمع تو بودی و همه میگفتن این میدونی چقدر فالوور داریم بچه معروف. 80 کا خیلی بود، خیلی. بعد اون موقع 60 کا داشتم با تو که آشنا شدم. بعد و منم قشنگ تو پیک کاری بود، با برندهای بزرگ داشتم کار میکردم و یه ذره همچین باد افتاده بود تو گلوم. بعد که اومدم بعد از کلی وقت اون پیجی که حالا هر از گاهی دایرکت های همکاری و اینا میومد، عکاسی و این چیزا، چک کنم دیدم که یکی مسیج رو دایرکت داده به نام علی اعتماد و نوشته که سلام شما تو موزیک ویدیو بازی میکنید. بعد منم همینجوری اصلا فکر کنم پیجش هم ندیدم، فقط نوشتم سلام نه. وای بر معلوم بود ندیدی. ای وای بر من. گفتم نه و اومدم بیرون. تمام مثلا دیگه به فکرش هم نبودم، چون فکر کنم اون موقع هم تازه موزیک ویدیو بازی کرده بودم. هی پیشنهادهای مختلف می اومد از آدمایی که بر نسبت شما با کیفیت نبودن دیگه. مثلا اینجوری دیفالت هم این بود که اینم مثلا از همون آدماست و یه نه بگم و بیام بیرون. ما این نه رو گفتیم، همه کائنات دست به دست هم دادن که ما رو ضایع کنن و ما رو به اشتباه منو به خودم نشون بدن. چی شد؟ وقتی که چند روز گذشت من دیدم که دوستای تو پیج شخصیم دارن یه استوریای میذارن، یه موزیک خیلی معروف گویا به نام آرزوی بلند، ملت تو ماشینشون میذارن و باهاش میخونن و خواننده این کار کیه؟ علی اعتماد. بعد یهو دیدم یکی دیگه استوری گذاشت که رفته تو تلویزیون با علیزیا مصاحبه داره و با علیزیا عکسشو گذاشتن و دیگه اونجا بود که من اینجا و برای جبران این قهوه‌ای که کرده بودم دست به کار شدم. نه حالا اینا رو که داره میدونم داره الکی بود بزرگ نمایی میکنه، چون اصلا اتفاق عجیب غریبی نبود، ولی حالا به هر ترتیبی بعدش احتمال رفته پیجر دیده. اتفاق عجیب غریبی بودی عزیزم برام. نه تو من خودمو نمیگم، یعنی اینکه حالا این موزیکی مثلا یه ذره معروف شد و تلویزیون که اصلا نقطه ننگه حالا برای هر کسی که بخواد بره. اون موقع نبود. آره اون موقع نبود، ولی میخوام بگم این اتفاق عجیب غریبی نبود که بگه او عجب آدم مثلا معروفی، ولی خب به هر حال دوست داشتی. آره بعد کلا اون داستان گذشت، یعنی یکی 2 ماهی 3 ماهی گذشت. بعد من داشتم میرفتم سفر. این سفرم خودش داستانی واسه خودش. 2 ماه گذشت؟ آره دیگه تا تو کلیپ تو گرفتی و آره 2 ماه گذشت. 1 ماه 2 ماه گذشت. بعد یکی از دوستام که حالا میگم دوستم، خب سنش هم از من بیشتره، بیزنسمن معروفیه توی اروپا و اینا، منو دعوت کرد. یه مراسمی داشت برگزار میشد توی میلان ایتالیا، یه چیزی تو مایه‌های مثل میس یونیورس و اینا. منتها اون مراسم میس یونیورس نبود، ولی از همه جای دنیا مثلا خانم‌ها که مربوط به این کمپانی بودن می اومدن و یه مراسم چه میدونم زیبایی و این چیزا برگزار میشد، ولی خب خیلی مراسم بزرگی بود. هر کسی هم نمیتونست بره اونجا، مهمون اینا نمیشد دعوت کرد، ولی باید نماینده رسمی اون شرکت می بود. این دوست ما هم منو به عنوان نماینده کشور نمیدونم کجا معرفی کرد، بهم گفت اسمت فرانچسکو دیگه، هر کی فرانچسکو صدا زد بدون که با تو کار داره. الکی منو معرفی کرد به عنوان نماینده فروش تو یکی از شهرها. بعد دیگه گفت بیا اروپا، میخوام با هم بریم این مراسم، خیلی باحال و خوش میگذره. منم شب اولی که ایشون رفت اروپا فیلم یاد هندستون کرد، اینا رو دیده بودم، این استوریا رو دیده بودم و فلان. گفتم من برای چی به این گفتم نه، و رفتم بهش مسیج دادم پرو گفتم که سلام خوبین، موزیک ویدیوتون رو ساختین؟ یعنی می‌خواستم بگم اگه نساختین من هنوز من هستم دیگه، پشیمون شدم. ایشون هم نامردی نکردن، گفتن که بله، ایشون گفتن که بله ساختیم، با یه دختر دیگه ساختیم. آره خب چیکار، دروغ که نباید بگم، ساخته بودیم. ولی یعنی پسرای این دور و زمانه تا سر کوچه میری میای طرف حامله است.
آخرش هم موزیک ویدیو اونجوری که دوست داشتم نشد، یعنی خودم انقدر توش افتضاح بودم از این موزیک ویدیوهای حالا بچه‌هایی که همکاری کردن خیلی کارشون درست بود، خود من انقدر ناشی بودم بار اول خوشم نمیومد. این موزیک ویدیوهای دهه 70 معین بود، مثلا من اون واسه خودم اینجوری میخوندم، این دختر پسری اومد بازی میکردن، بلبلی. آره بلبلی بود. بعد اصلا پخشم نشد، هیچ وقت پخشش نکردم. حالا بگذریم. داشتم رفتم سفر رو، رامینا مسیج زد که فلان و اینا، گفتم دیگه من ساختم، ناراحتم بودم چون خوشم نمیومد و من چی گفتم؟ تو چی گفتی؟ من چی گفتم؟ من کم نیاوردم، گفتم که خب عیب نداره بدید من موزیک ویدیوتون رو استوری کنم. استوریش کن. یادته یه دونه کوچیک دادی اون چیزی که تیزر زده بودی، افقی هم بود، افقی استوری. آره تیزرش فقط اومد خودش نیومد. جمعش کردم خلاصه. آره خلاصه من سرتون رو در نیارم، یه ذره خلاصش کنم. رفتم سفر و قرار بود یه 3 هفته‌ای اونجا باشم، اروپا باشم پیش دوستام. ما یه جمع 3 نفره مردونه بودیم که با هم بودیم و سفرم قرار بود با هم بریم از پاریس. فرانچسکو بودیم و من بودم و فرانچسکو اینا و ولی خب گفتم این نیمچه کراشی زده بودم رو رامینا، همین که پیام داد خودش برگشت و اینا برام جذاب بود و دیگه گفتم خوراک مسیج بازی توی سفرمونم در اومد و دیگه حالا با رامینا حرف میزنیم. دیگه رفتیم و شروع کردیم حرف زدن و یه ذره رامینا دیگه شل شده بود و جواب میداد. این وسط یه چند تا پرانتز باز کنم که اون اوایل من چیکار داشتم، اون چیکار میکرد با دل من و من چیکار میکردم با دلش. من یه پروژه ایران من داشتم که داشتم با لباسای قومیت‌های مختلف ایران عکس میگرفتم و همون روزای اولی که داشتیم مسیج بازی میکردیم و علی نبود، من سر عکاسی لباس کردی بودم و علی هم گفته بود که من کرمانشاهیم. منم این عکس‌ها رو می‌فرستادم، یادم سر عکاسی بودیم، لباس کردی هم تنم بود، لباس سنندجی از سنندج برام فرستاده بودن، آهنگش هم گذاشتم، بعد گفتم از من حالا دارم مثلا جسم میگیرم و اینا، با بک‌گراند موزیک علی ویدیو بگیرید بفرستم براش دیگه. این دلبریای من بود. ایشون هم اومد زیر یکی از عکسای من که هنوز خیلی از بچه‌ها تو اینستاگرام یادشونه. یکی از عکس بیفور گرفته بودن، رفته بودم اصفهان مدل عروس بشم، یه عکس بیفور ازم گرفته بودن بدون آرایش با موهای کرکری و فلان و اینا، اینو پست کردم من، خوب شده بود عکس، دوستش داشتم. اومده بود کامنت گذاشته بود زیر اون عکسه که این عکس بوی صبح اول وقت میده. آره اینم از کتاب حسین وحدانی یاد گرفته بودم. یکی اومده نشد یعنی دهنت بو میداده، یعنی فقط شمایی میتونی اینجوری به یه لحظه احساسی گند بزنی. منم آره از این ور برای دلبری موزیکام و پادکستام و اینا رو برای رامینا میفرستادم تو سفر رو، به هوایی که دیگه داره گوش میده و داره این داره به جاهای خوبی نمیرسه. این داره به قرار من رسوا بشم، داره به جای خوب میرسه. یه بحثی پیش اومد که من از تو اون بحثه فهمیدم که اصلا هیچ کدوم از اون آهنگایی که براش فرستادم و پادکستایی که براش فرستادم اصلا باز نکرده. پادکست درست میکرد، پادکستای کوتاه، بعد تصویری بود، یعنی مثلا 3 دقیقه 4 دقیقه اینا. کانال تلگرام داشت و اونا رو برام من میفرستاد. بعد یه جایی که رسید یه خیلی سوال پیش کرد، مثلا اونجا شو دیدی فلان چیز گفتم، یا اونجا شو دیدی پنجره مثلا اینطوری باز شد. آره دقیقاً. بعد دیگه من تا اون روز هر چی سوال پیش کرده بود تونسته بودم از پسش بر بیام، اونجا دیگه نتونستم، دیگه مچمو گرفت و فهمیدم که اصلا هیچ کدومشو ندیده و نشنیده. و گفتم که چیه؟ خب نه گذاشت نه برداشت، گفت بابا حجم بستم تموم میشه، خیلی عادت به دانلود کردن فایل من ندارم، ببخشید. گفتم ببین ما رو دیوار کی داریم یادگاری می‌نویسیم، یعنی به بسته ایرانسل ما رو فرو. آخ نگی تو چقدر با همه اینجوری هستی، همه با تو اینجوری هست. گفتم آره ببخشید من حجم بستم تموم میشه. همونجا توی ایتالیا بودیم، زنگ زدم به داداشم گفتم یه بسته 100 گیگی برای شماره بخر بفرست. یه حالت اینجوری مثلا عصبانی تو. از مسئله مالیش نبود، مسئله این بود که من از کودکی اینطوری بزرگ شدم. همه چیز به دوران کودکی. بعد اصلا همه چیز دوران کودکی. ملینا از وقتی این داستان اینترنت و اینا اومده بود مسئول شارژ اینترنت و تمدید اینترنت بود و از همون مثلا 20 سال پیش به ما میگفت که ویدیو باز نکنید، مثلا ویدیو دانلود نکنید، نه زود اینترنتمون تموم میشه. 4 نفرم بودیم تو خونه. الکی چیه؟ الکی نمیام دیگه. از همون موقع من هنوز الان آدما میان بهم میگن کلیپ فلان رو دیدی، فلان کسک فلان چیزو میگه دیدی، میگم نه ندیدم، پس که اصلا باز نمیکنم اینا رو دیگه. آقا این مچ ما رو گرفت، گفت واقعا که من این همه احساس به خرج دادم، پادکست برات فرستادم، اینا رو برای تو ضبط کرده بودم و فلان و اینا دیگه. به داداشش گفت برام 4 تا شارژ خرید.
آره خلاصه همه چیز complicated بود به قول خارجی ها. یه روز خوب یه روز بعد اینجوری هی حرف میزدیم. تو طول سفرم رفیقای ما که با ما بودن گفتن چته بابا. البته داستانش چیز بود که یه شب من که احساسی و رقیق القلب همیشه، یعنی آره چی میگن؟ آره رقیق القلب. یه شب سردم بود، توی آخر پاییز زمستون بود، توی جاده‌ای که از فرانسه میرفتیم ایتالیا، از این روش رشته کوههای آلپ رد میشدیم، هوا سرد، بعد ما مجبور بودیم برای جلوگیری از سرما خوردن و هوای سرد هی دائما نوشیدنی‌های مسکرآور می‌خوردیم. بعد دیگه منم احساساتی شده بودم و اونجوری عکس براش فرستادم، گفتم ببین من تو همین کوههای آلپ، توی این فضای احساسی، توی این سرما، توی این شرجی به ابراز علاقه میکنم و فلان و اینا، جمله‌های احساسی که بعد اینم برو بگی بخواب بچه جون، حالا مثلا فردا صحبت میکنی. یه جوری زد تو ذوقم. اون شب خوب مثلا مهربون بودم و اینا. فردا صبحش یهو دیدم مثلا سلام شد، سلام عزیزم. بعد گفتم که ببین دیشب حالا مثلا سر داغ بود و اینا یه چیزی گفتی، منم تو ذوقت نزدم ولی من جدی نگرفتم اون حرفتو. آقا این بهش بر نخورد. من گفتم خب بابا این همه من دروغ دیدیم دیگه، اینجوری میشه آدم دیگه. هم میگه خب اینم حالا یه چیزی گفت الکی، هنوز ندیده بود منو. و اینجوری زدم تو پرش که خوب کردم زدم تو پرش. همون اول باید گربه رو در هجه بگوش. فکر نکن اینجوری ما همینجور آسون پا میدیم. آسون ما پاییم عزیزم. آره خلاصه منم انصافا یکی دو روزی حالم گرفته بود و تو سفرم این رفیقای ما میگفتم بابا تو اسکولی اومدی داریم میریم مراسم ایونت ملکه زیبایی 2000 تا دختر اقصا نقاط دنیا قرارن بیان فرانچسکو، تو فکر چی هستی؟ ول کن. گفتم نجمه تو این دختره خیلی خوبه، شبیه مونیکا بلوچیه، خیلی دوستش دارم و اینا. از قضا این دوستش که الان دوست عزیزه، واقعا از یکی عزیزترین دوستای ماه، شیرازیه. بعد شیرازی‌ها چیزن، همه آدمای مهم دنیا رفیق ایجوریشونن. مثلا تو شیراز به مشکلی بخوری به یک از دوستای شیرازی زنگ بزنی میگه اصلا نگران نباشی کلانتری محل رفیق ایجوریمه. بعد اینم که گفته به اونا که این شبیه مونیکا بلوچی و اینا برای اینکه حالا راضیش کنن که بیخیال گوشیشه، بهش گفتن بابا دختر مونیکا بلوچی اتفاقا میشناسیمش، تو این بیخیال نه واقعا اینو جدی گفت. خلاصه گفتم بیا مونیکا بلوچی رفیق پیش خودش. چرا دنبال یکی میگردی که شبیهشه، بیا میبرم پیش خود، ول کن الان بذار تو سفر عشق کنیم حال کنیم. منم آره یکی دو روز بعد سفر بازی در آوردم. اولین باری که از اروپا برگشت و ما رفتیم بالای روف ارگ تجریش، این دوستش اومده بود، قرار بود برای اولین بار منو ببینه. اگه خوشش نیاد بعد تمومه. و خدا رو شکر از من خوشش اومد و تاییدو مثل داداش بزرگترمون میمونه، داداش بزرگتر علی، تاییدو به علی داد و دیگه ما در این 6-7 سال آره بگیرش. آره خلاص اینطوری بود. آره بعدش دیگه ما سفر رفتیم و فرانچسکو روزهای آخر سفر بود، میخواستم برگردم دوباره مکالمه به حالت عادی برگشته بود. سفارش خرید داد خانم بودم، چیه تعارف زدم، سفارش خرید تعارف زد، چیزی از اینجا نمیخوای برات بیارم الان فرانسه ما اینا. گفت چرا؟ مثلا کرم پودر چیچی و بکینگ پودر فلان، بکینگ وانیل، اصلا همه الان کامنت بذارید شما لطفا همه الان بگین اگه شما بودین نمیگفتین. نه مگه من گفتم چرا گفتی؟ نه من میخوام ببینم بچه‌ها جون. خب طبیعیه. شما اگه 7 سال پیش یکی از فرانسه بهتون مسیج میداد میگفت چیزی از فرانسه نمیخوای، میگفتی نه مرسی چی نمیخوام. خب مشهد که نرفته پاریس. خب من بهش گفتم من یه کرم پودر کلارینس میخوام، مارکم دادم، با یه دونه کانسیلر تارت، این دوتا رو میخوام. ما هم رفتیم خریدیم. خب منم این چیزا فرق رژ لب و با کانسیلر نمیفهمم که همش برام یه چیزه. اشتباه خریدم یکیشو، به جای چی؟ به جای کرم پود پنکیک خریدم. خوشحال عکس فرستاد برام که خریدم. گفتم برات خریدم. گفت این چی خریدی؟ من کرم پود میخوام پنکیک. گفتم دیگه گذشت دیگه، حالا اینو بزن بجاش. آره خیلی شیک گفت خب دیگه خریدم دیگه اینا. گفتم منم پررو برو عوض کن. نه من اینو نمیخوام. آخه چرا اذیت میکنی شما؟ توی هوای سیلاس واقعا سیل میومد از آسمون. عکس فرستاد برام. سیل میومد دیگه. ما پا شدیم رفتیم یه 20 دقیقه هم راه بود تو این بارون. دوستش مجبور کرده بود که ببرت شانزلیزه، شعبه کلارینس شانزلیزه، اونجا تو بارون و طوفان بره اینو عوض کن. آره
عقلم نمیدونم چرا عقلم نرسید به فری شاپ. آخه اون موقع فکر کنم مثلا ممکن بود، نمیدونم اصلا تو که فرق این دوتا نمیشه تو فری شاپ هم داره یا نه؟ آره اصلا هیچ چیزی تو این فضاها نبودم. خلاصه گرفتیم و اینم روز آخر، یعنی روز آخر سفر گفت کی میای اینا. گفتم یه حسی پیدا کرده میگه کی میای. گفتم دلت تنگ شده؟ گفت نه کرم پودرم تموم شد. خیلی آدمه. خب واقعا برام فان بود قضیه، هنوزم ندیده بودمش، هیچ اصلا تو فاز رابطه جدی و اینا نبودم و خیلی برام فان بود قضیه. بهش گفتم کی میای؟ گفت که چی دلت تنگ شده برام؟ گفتم نه کرم پودرم تموم شده. آره همین کارام بود که عاشقم شد. همون روزا با دختر فرانسوی من قرار گذاشتم از لج تو مصطفی. بگو اینا کسی نیست، خودمونیم. شما که دیگه غریبه نیستی. مصطفی دوستم گفت یه دوست فرانسوی دارم، دختره چند سال دانشگاه اینجا بوده، با هم دوست بودیم، اومد کافه ما. پلکم داره میزنه. آره. گفت برو ببینش. من گفتم باشه. سریع با دختر قرار گذاشتیم، رفتیم یه کافه دیدیم و اینا. ولی چون خیلی نتونستیم ارتباط با هم بگیریم موفقیت آمیز نبود. عزیزم من این چیه؟ این ستاره ها و اینا هست، نجوم و اینا رو دنبال میکنن، خرچنگ و چی اسمش؟ تیرندنوفی؟ چی؟ ستاره ها، از روی ستاره ها چیز پیدا میکنن، استرا. حالا بینی؟ یه اسمی داره، همه دنبال میکنن، پیج داره. شما بگین لطفا. حالا اوکی. میخوام بگم طبق اونا من با اینا ارتباط داشتم، کار کردم، هیچ دختری خوشش نیاد اون موقع. یعنی از این. و بعد دوباره 2-3 روز بعد گفتم که بهم گفت فلان روز میام و منم اون روز فکر کنم مثلا جمعه بود، صبح بهش مسیج دادم که امروز میام، مثلا ساعت چند میرسی؟ گفت که آره ساعت فلان، میخوای بیای دنبالم؟ منم ببین اینجوری که من یه دختر تنها چجوری غیرتت اجازه میده من تا فرودگاه امام خمینی پاشم بیام دنبال تو و اینا؟ خب خیلی سر لجم بودم، بچه پرو، زبون دراز، اصلا عشقم این بود که یکی پیدا کنم باش کل کل کنم. بعد من گفت که نه بابا من چیزی نگفتم که چته. خلاصه ما برگشتیم بعد از 3 هفته که همه کارام رو هم تلمبار شده بود. همون روز اول شنبه که من رسیده بودم کلی کار داشتم، من بلیت سینما گرفتم بیا با هم بریم سینما. گفتم بابات خوب، مامانت خوب، بگذری یه روز من کارامو بکنم. نه من ساعت 5 بلیت سینما گرفتم بریم. گفتم با 5 تو این ترافیک من نمیام اینا. گفت نیای دیگه. میخواستم هم بلیت سینما سوخت نشه، انگار خیلی به قحطی کرم پود خورده بود، اصلا طاقت نداشت، می‌خواست این کرم پود رو بگیره. من اون موقع داشتم فوق لیسانس روانشناسی تو پیام نور، روبروی سینما ملت، دانشگاهمون روبروی سینما ملت تو اتوبان کردستان بود و من با همین قیافه معمولی دانشگاهی و اینا رفته بودم اونجا کلاس داشتم. بعد ساعت 7 عصر یه بلیت سینما، 2 تا بلیت سینما داشتم، بهش مسیج دادم گفتم بذار تا اومده دیگه بگم که هم بلیت نسوزه هم کرم پودرم سریع برسم. سلام خوبی؟ ببین اگه که کار داری، چون من دیگه از 6:30 کلاسم تموم میشه، اگه کار داری کارتو انجام بده، من میتونم مثلا با یکی از دوستان برم سینما، بعدش با هم بریم یه کافه. اگرم کار نداری که بیا دیگه، بهم خبر بده زودی. خدافظ. بگو بابا نمیام. اصرار انکار آخرش موفق شد. من وسط روز از سر کار بکشونه سینما، رفتیم در دانشگاه دنبال خانوم. قرار اول بعد از این همه داستان عاشقانه رومنس و فلان و بالا پایین با مقنعه پا شده اومده سر قرار تقریبا بدون آرایش. بیوتی این سیمپلیسیتی. آره این خلاصه تو ذوقمون که خورد، ولی رفتیم سینما و پیاده شدیم و اینجا چیزی یعنی انتظار داشتی مثلا من با پاشنه بلند و اینا بیام؟ میخوام ببینم که صورتم واقعا احتیاج داره به لیسانس. دخترها قرار اول شما چه جوری میرید؟ لطفاً بهش توضیح بدید. من می‌خواستم همون موقع اصل خودم بهت نشون بدم عزیزم. و من رفتم با مقنعه انر نشستم تو ماشینش. با مقنعه مدرسه هم دیگه نمیرن بچه‌ها با مقنعه. اومد سر قرار. واقعا در قید و بند این چیزا که با این دب اگر در بند در مامنی. گفتم که خب بریم سینما و کلی هم تازه زور زده و بیا بلیت تو جابجا کن و وسط ترافیکه و رئیس سینما رفیق اینجوری واقعا و من چیز نشدم، از خر شیطون پایین نیومدم و گفتم نباید بیای. سوار ماشین شدم و آقا 2 دقیقه بعدم که سینما ملت بود تو این فاصله بهش گفتم که فکر می‌کنی چه فیلمی باشه، حدس بزن چه فیلمیه. گفت که بهت میخوره از این دخترایی باشی که عشق نوید محمدزاده ایناست، عصبانی نیستم چیزی. اون موقع هم فیلم عصبانی نیستم داشت اکران میشد.
گفتم که خب باشه حالا بیا بریم ببینیم و هنوزم تو همون فاز بچه پرو بودم تا اینکه ماشین رو پارک کرد و از ماشین پیاده شد. راقت شروع شد بذارید اینجا قلب بابا اقراق چی؟ احساسات من احساسات توی که اینجوری صاف و بدون پیچیدگیه. احساسات من پیچیدگی داره ازم عمیقه. واقعا از ماشین پیاده شدم یه اتفاق عجیبی افتاد. آره دیگه احبت تو دیدم. احبت. آره گفتم خدا یه پالتو هم پوشیده بود. پالتو پوشیده بود نه زمستون اینا دی بود. آذر بود. آذر پالتو هم پوشیده بود، پالتو بلند بعد قد هیکل. واقعا چشم میزنه به خاطر اون دختری که تعریف کرد. آخ که رامینای به این بچه خیلی سخت گرفتی. دهنت سرویس. آقا رفتیم تو سینما گفتیم ولی فیلم عاشقانه ببینیم یه فتح بابی بشه. فتح باب. آره که مثلا دیگه بحث گربه روپایی و توتی سخنگو اینا رو وسط بکشیم. دیدیم که آقا فیلم صحنه اول شروع شد، رضا گلزار با موهای طلایی اومد تو با لامبورگینی آبی. با لامبورگینی آبی، یعنی مبتذل‌ترین فیلم تاریخ سینمای جهان. بلیتشو خریده بود، فیلم آینه بغل. بعد می‌خواستم نسوزه بلیتش. تازه نگران بود که بلیتش میسوزه. خلاصه خیلی با نمک من زبونم برنامه خودت ادامه بده. با نمک و با مزه بود. آره همونجا هم دستتو گرفتم مسخره. شاید با یه فیلم عاشقانه اتفاق نمیافتاد. شاید. به هر حال هر چی که بود خیر بود دیگه. میخوام بگم که چی بود، ولی خب همه چی عالی بود. و بعدش رفتیم با هم یک کافه توی گاندی و دیگه اونجا خیلی حال داد دیگه. یعنی من خوشم اومد ازش. خوشم میاد ازش. من تو اون برهه آدمایی که میدیدم اینجوری بودم که خب من هیچ حرف مشترکی با اینا ندارم بزنم. خب اوکی خوش میگذره، بیرون میریم رستوران میریم، حالا یه دوره همی پارتی چیزی، ولی اگه مثلا یه ساعت ما رو بذارن توی اتاق بگن هیچ چیزی ندارید برای سرگرم شدن جز این که با هم حرف بزنید، هیچ کار دیگه نمیتونید، فقط با هم حرف بزنید. واقعا هیچ حرف مشترکی من با این آدما ندارم و هر جا میرفتم مثلا یه ساعت گذشته، نیم ساعت گذشته، خدافظی میکردم تا مرسی دیگه من برم خونه. انقدر یعنی حوصله‌ام سر میرفت، کلافه میشدم. و واقعا تو زمان هی با خودم گفتم یعنی میشه مثلا من با یکی آشنا بشم که یه ویژگی‌های این شکلی یه ذره منو بکشه بالا، به من کمک کنه لحاظ شخصیتی، لحاظ یعنی لول زندگی. خودتون الیویتور هستی. و وقتی با هم یه جایی میریم سر بلندم کنه، نگران نباشم که یک حرفی بزنه که واقعا خجالت بکشم، یا یه رفتاری، یا از این آدما که آدمو محدود میکنن، میخوان بگیرنت بندازن تو قفس. به قول یکی یه جا میگفت که پسرای ایرانی دوست ندارم جمع ببندم، ولی یه سری از پسرا دوست دارن که یه دختر خیلی قرتی پرتی و خوشگل مشکل رو پیدا کنن، به عنوان پارتنر انتخاب کنن، بعد بگیرن محدودش کنن. و من واقعا از این متنفر بودم. کارم هم یه جوری بود، واقعا مدل بودن 10 سال پیش مثل این بود که ساقی مواد برابری میکرد با اینکه ساقی مواد باشی. و واقعا همه یا میگفتن که خب این که اصلا یه چیز دست نیافتنیه، ما بهش نمیرسیم، خیلی‌ها که خب اینا فکر غلطی بود، یا میگفتن این خیلی دیگه حتما درگیر مثلا چیزای دیگه است، مثلا از این دختر پارتی کنایه نمیدونم بازه یعنی و هیچ چارچوبی نداره و ما نمیتونیم بریم سراغ این آدم. خیلی ها که اینطوری میشد و اونی هم که حالا میومد میخواست بگه که با این حرف نزن، با اون حرف نزن، اینو بلاک کن، اونو بلاک کن. و من واقعا کسی رو میخواستم که اعتماد کنه در درجه اول، منو بشناسه، جدا از کسی که بودم تو حالا سوشال میدیا یا شخص یا هویتی که تو اجتماع داشتم، خود واقعیمو بشناسه. من هستم، منو بیبی بهم اعتماد کنه و کنارم باشه که بتونیم یه مسیر خوبی رو بسازیم که نه اون نگران من باشه نه من نگران اون. وقتی که ما رفتیم تو اون کافه تو گاندی نشستیم، اولین چیزی که یعنی بعد از 2 ساعت من خودم رو در حالی یافتم که گوشیمو سایلنت کرده بودم و اینجوری کرده بودم که هیچی نبینم، نوتیفیکیشن مسیج اینا، و ما 2 ساعت بدون توقف فقط با هم حرف زدیم و این خیلی برام قشنگ بود که آقا یه آدمی من پیدا شد که ما با هم حرف مشترک داشته باشیم، حرف بزنیم با هم دیگه. این شد که من خوشم اومد ازت دوست عزیز. حالا در این مقال نمیگنجن در مواسم شما بخوام صحبت کنم، ان شاءالله تو ویدیوهای واقعیت بعدی رو گفتم چون میخوام بدونن آدمای دیگه. میدونم واقعیت رو گفتی، ولی بحث اینه که اون احساسی که تو اول پیدا کردی برای من اینجوری نیست. یعنی برای من کاملا
یه شیب اینجوری بود، یعنی خیلی ملایم. یعنی اگه احساسی که الان نسبت به تو دارم چه میدونم 95 باشه، اون موقع حتی 5 هم نبود، ولی به اندازه بود که این رابطه استارت بخوره. بعدش هر چی میرفت جلوتر هی این جذابیت‌ها برای من بیشتر میشد. حالا بعداً در موردش صحبت میکنم که چی بود. آره چون اصلا بعد از دوستی و توی ویدیوی دیگه ادامه رابطه و حالا منجر شدنش به ازدواج و بقیه داستانا چیزی بود که فرسنگ‌ها از ذهن من دور بود اون موقع. ولی خب بعد از تقریبا 9 ماه یه سال اتفاق افتاد و چیزی نبود که اصلا روز اول باشه. واقعا روز اول یه کاملا همه چیز معمولی، کاملا همه چیز برای من تیپیکال بود. ولی اون اتفاقاتی که دیگه هی روزای بعدش میافتاد، این اتفاقاتی بود که برای خود من یه قلاب خیلی محکم بود دیگه. و این بود که این داستان آشنایی تا اینجاست دیگه. آره و این بود که من و علی با هم آشنا شدیم و یعنی دوست شدیم با هم دیگه. و من هم اول اینو بگیم که تو اصلا نمیدونستی که من کی بودم و چی کارا کردم. اولین آدمی بود که با من اومد دیت و نه عکس چادری منو دیده بود، نه مصاحبه سینا ولی‌الله رو دیده بود. توی موزیک ویدیو هم بازی کردی، توی موزیک ویدیو حامد نیکپی؟ آره موزیک ویدیو حامد نیکپی بازی کردم و خیلی هم خوب بود. همون یه دونه موزیک ویدیو رو بازی کردی یا بازم کار کردی؟ نه فقط همون. خیلی افتخار دادی واقعا. هیچ ندیده بود. یعنی من گفتم مگه میشه؟ خب آدما اصلا به خاطر اون چیزا می اومدن سراغ من. بسته اینترنت هم تموم میشد عزیزم، نمیستم دانلود کنم این چیزا رو. با مسئله بود که سره همون تو قرار اول بهش گفتم یعنی تو نمیدونی مثلا من فلان کارو کردم، یعنی تو نمیدونی 20 سال گفتم نه اولش به خاطر خوشگلیت اومدم. همون 10 تا عکس آخر رو دیده بود و دیگه ارتباط شروع که اصلا نرفت و پیگیر بشه و اصلا براش خیلی مهم نبود این موضوع و همینم خیلی برای من جالب و متفاوت بود. و این تیکش هم که گفتم من می‌خواستم احساسش کنم، فقط می‌خواستم آدمایی که الان توی وضعیت مشابهی مثل 7 سال پیش من هستن بدونن که منم یه موقع هممون یعنی یه موقع‌هایی توی این وضعیت‌ها هستیم که فکر می‌کنیم دیگه هیچ کس پیدا نمیشه که بیاد کنار من و با هم یک مسیری رو شروع کنیم. ولی اگر که واقعا قسمت آدم باشه، نمی‌خوام مثل پیرزنم مثلا حرف بزنم، ولی اعتقاد دارم که اگر اون آدم همراه و هم مسیرتون باشه حتما یه روزی پیداش میشه. آره این قسمت واقعا آموزنده‌شه که اگه نباشه اصلا مجوز پخش نمیدن. باید اینجوری باشه، باید آخرش هپی باشه، به ازدواج ختم بشه و یه بخش آموزندم داشته باشه. اینجوری بود که فرانچسکو به رامینا رسید و دل به دل داد. و اون سفر 3 هفته‌ای من برام خیلی جزو سفرهای خاطر انگیز شد و هنوزم عکس و فیلماش هست. و بی‌صبرانه منتظر بود که برگرده منو ببینه. آره. مرسی که تا اینجا دیدین، شنیدین و امیدوارم که ما همین مسیر رو ادامه بدیم. شما هم دوست داشته باشین کامنت بذارین، لحظه‌های خنده‌دارشو برامون کامنت خنده‌دار بذارین. اگر که جاهای همزاد پنداری کردین کامنت بذارین. من همه کامنت‌های یوتیوبمو میخونم. یوتیوب خودمونیم. سابسکرایب کنید. قربونتون، خدافظ. چی بود؟